سرخط مهمترین خبرها: امامعلی رحمان از بخش صنعت و کشاورزی ناراضگی کرد. تاجیکستان و چین در دوشنبه برای نابودسازی ماشین‌های برقی کارخانه می‌سازند. و سوال از مردم: آیا با این نرخ و نوا امکانی به حج رفتن دارید؟ درود بینندگان عزیز، هفته نو را برای شما شاد باش میگوییم. تازه ترین خبرهای تاجیکستان و جهان را تقدیم شما میسازیم. امروز 19 می سال 2025 است. رئیس جمهوری تاجیکستان میگوید که در 4 ماه اول امسال 159 کارخانه در کشور از کار مانده است. امامعلی رحمان 17 می در حضور اعضای حکومت در ناحیه دنقره گفت امسال در اکثر شهر و ناحیه‌های کشور لباس مکتبی استحصال نگردیده است که خیلی نگران کننده می باشد. پرزیدنت تاجیکستان در این جلسه گفت در ماه‌های ینور اپریل امسال 121 کارخانه نوی صنعتی به استفاده داده شده ولی 159 کارگاه از کار مانده است. اما امامعلی رحمان نگفت که کارخانه‌های مفلس شده در کدام بخش‌ها کار می‌کردند و سبب از کار ماندنشان چیست. پیشتر بعضی مالکان کارخانه‌ها مالیات و یا اندازه بلند و تفتیش‌های زیاد مقامات را از سبب‌های مفلس شوی گفته بودند. طبق آمار رئیس جمهور دوام 4 ماه اول امسال استحصال نخ پخته در کشور 10.8 تن و گزوارهای پختگین 1.3 میلیون متر مربع کم شده است. امامعلی رحمان گفت که این وضع عامل اساسی کاهش یابی حجم استحصال محصولات نساجی می باشد. پرزیدنت در این مجلس همچنین از اجرا نشدن نقشه کشت پخته و کارتاشکا انتقاد کرد. ناراضگی رئیس جمهور در حالی است که بهار امسال شکایت‌ها از مجبور کردن دهقانان به کشت پخته زیاد صدا داد. دهقانان از چند منطقه تاجیکستان شکایت کردند که با طلب مقامات دیگر نماد زراعت‌ها را شدگار کرده به جایش پخته کش کردند. مهاجری که 3 کودک را از داخل آتش در ولایت سورلاو روسیه نجات داد شهروند تاجیکستان بوده است. در این باره نمایندگی وزارت مهنت و مهاجرت تاجیکستان در روسیه خبر داده است. به قول منبع سیفعلی شریفوف بگاه 14 می 3 کودک را از مرگ نجات داده است. روز حادثه این مهاجر تاجیک برای خریدن دارو می رفت و شاهد سوختار در آشیانه یکی از بناها شده است. سیفعلی شریفوف گفته است که صدای فغان کودک خردسال را شنیده به کمک آنها شتافت. این مهاجر تاجیک اول 1 کودک را نجات می‌دهد و بعد می‌فهمد که در داخل خانه که آتش گرفته است باز 2 کودک دیگر است. شریفوف به نمایندگی وزارت مهنت و مهاجرت تاجیکستان گفته است او 2 مرتبه دیگر خود را به درون آتش پرتافته کودکان باقی مانده را نجات داده است. رسانه‌های محلی ولایت سورلاو و شهر یکاترینبورگ از این عمل سیفعلی شریفوف ستایش کردند. شریفوف 32 سال داشته 16 سال اخیر همچون بارکشان کار می‌کرده است. تاجیکستان و چین نیت دارند که در شهر دوشنبه برای خدمت رسانی به ماشین‌های برقی و نابود کردن آنها کارخانه مشترک تأسیس بدهند. این موضوع 15 می در واخوری وزیران نقلیات تاجیکستان و چین در شهر استان قزاقستان بررسی شده است. به اطلاع وزارت نقلیات تاجیکستان کارخانه مشترک برای خدمت رسانی تکنیکی الکترومبیل‌ها، نابودسازی یا کارکرد باتری ماشین‌های برقی پیش بینی شده است. اما معلوم نیست که کارگاه نو کی و با چقدر سرمایه ساخته می شود. تصمیم ساختن چنین کارگاه در حالی است که بعد از سال 2022 از چین هزارها عدد نقلیات برقی وارد تاجیکستان شد. طبق اطلاع رسمی تنها دوام 3 ماه اول امسال به کشور 6047 نقلیات برقی وارد شده است. تا امروز شمار عمومی نقلیات های برقی در کشور 27000 عدد بوده است. بر اساس دستور حکومت تاجیکستان تا سال 2028 باید تا 30% ماشین ها در کشور برقی یا الکترومبیل باشند. از سال 2022 وارد کردن چنین نقلیات ها به تاجیکستان از انداز و باج گمرکی آزاد است. بعد این کار توجه به ماشین‌های برقی زیاد شد اما محدودیت برق در منطقه ها مشکل دیگری را برای صاحبان این نقلیات ها به وجود آورده است. روز 16 می اولین گروه زائران تاجیک برای ادای مناسک حج به عربستان سعودی سفر کردند. امسال عربستان برای تاجیکستان 7000 کوتا جدا کرده است. ارزش خدمت رسانی های سفر به حج در سال 2025 56800 سوم مقرر شده است. ما از ساکنان در خیابان‌های دوشنبه پرسیدیم که امکان به حج رفتن دارند و نرخ سفر تا کجا برای مردم دسترس است. پاسخ ساکنان را یک جا ببینیم. آیا شما امکانی به حج رفتن دارید؟ نه. برای چی نمیره شرایطتان یا آیا میخواید به حج رفتن؟ میخوایم شرایط نیست. چند سال بعد کار کنید که بعد پول حج جمع کردن میتوانید؟ نمیدونم. مثلا 60000 سوم در چند سال جمع کردن میتوانید؟ نمیتونیم تو آخری عمره. تو آخری عمره نمیتونیم. ولی حج ها ولی
دخترچومش شو میتیم بچم از زن میتیم با که بایی اویلی که ما 2000 میگیرم 2000 میگیرم انا پاگاشنی میسپرم قرضم میتیم و قایش نمیمونه با جمع کردن نمیمونه خیلی خدا را شکر همین بچه ها بدیان که الحمدلله خدا را شکر کار کرده سن یگام سمروی میکنه خیلی ما اویلی که جمع کردن میتونم خیلی هستن آدمایی که اویلی که ممکن که جمع کرده بتونم ببین نرخ حج یعنی 56000 سومون 800 قریب 57000 سومون آیا برای مردم دسترس هست یا نیست؟ خیلی هستن آدمایی که دورن میرن یا خیلیش دوباره شید میره که خیلی زور ما با 60000 نرسه 15000 قطعی میره نصیب باشه به حج رفتن جلانم نیست چرا؟ نینترس نه البته این سوال پرسیدین من نادرست است ولی شما مادرتان فرستادید اما من آرزو داشت بچه‌م من به حج روان کن آرزوی من همین گفت من گفتم بله من قبول کردم روان کردم آرزوی من نیست انشاءالله. خب چند سال باید کار کنید که همون پول حج جمع کردن میتوانید؟ ای بذارید ممکن 4 سال 5 سال ممکن. چه کار هستش؟ بیکار. بس از کجا میابید مبلغ حج؟ تو روسیه میره مهنت چی مهاجرتی میریم کار میکنیم میابیم. من فکر میکنم که در آینده بعدی ختم کردن کسب خود میتونم با کاری ساز در آمده با معاش خود را جمع کرده اول مادر خود را و بعداً خود را با آنجا روان کنم. حج فرض الهیه 5 رکن اسلام یک تاش همه حجه وقتی که قدرت و توانایی داری باید رفتن در کره وقتی که همون روزی که تو قدرت و توانایی رفتن داری در گردن تو الکی فرض است چرا که نماز میخونی هم خیر باید فرض است خیر در برابر این وقتی که عبودی میشد بس صدقه حساب میشد این روح صدقه جدا است روح حج جدا است همین نرخ حج من نمیدونم من اینترس ولی حج ندارم نرخش هم نمیدونم. بینندگان عزیز شما هم میتوانید نظر خود را در این موضوع زیر برنامه نویسید. جو بایدن رئیس جمهور پیشین آمریکا به سرطان پروستاتا مبتلا شده است. دفتر بایدن روز یکشنبه 18 می اعلام کرد که 2 روز پیش در پی بروز نشانه‌های این بیماری پزشکان پرزیدنت پیشین را تشخیص کرده در او بیماری سرطان را آشکار کردند. در بیانیه دفتر جو بایدن آمده است که خانواده پرزیدنت پیشین درباره توابط او با پزشکان مشورت دارند. انتشار این خبر واکنش‌های گسترده به دنبال داشت. دونالد ترامپ رئیس جمهور فعلی ایالات متحده در شبکه اجتماعی خود نوشت که او و همسرش از شنیدن خبر بیماری جو بایدن بسیار متاثر شدند و برای بایدن آرزوی سلامتی میکنند. به نوشته خبرگزاری رایترز سلامتی جو بایدن حتی پیش از مناظره او مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفته بود. منظور مناظره انتخابات جو بایدن و دونالد ترامپ در ماه ژوئیه سال 2024 است که بعد آن بایدن از رقابت‌های انتخاباتی دست کشید. جسد محمد سینوار یکی از رهبران گروه حماس در یک نقب در نوار غزه پیدا شده است. این خبر را تلویزیون سعودی الحدث با تکیه به منابعش پخش کرده است. با گزارش رسانه‌ها همراه محمد سینوار جسد چند یاور او هم در منطقه خان یونس غزه پیدا شده است. گفته می شود که این افراد روز سه‌شنبه 13 می در پی حمله سنگین ارتش اسرائیل کشته شدند. تلویزیون الحدث گزارش داده است که جسد محمد سینوار فرمانده گروه رفح نیز پیدا شده است. گروه حماس که در آمریکا و اتحاد اروپا سازمان تروریستی شناخته شده است تا حال این خبر را شرح نداده است. اسرائیل کاتز وزیر دفاع اسرائیل روز 18 می در یک خبرنامه احتمال کشته شدن محمد سینوار را مطرح کرد. روز 13 می ارتش اسرائیل از ضربه به یک مرکز فرمانده حماس در خان یونس و در کنار بیمارخانه اروپایی غزه خبر داد. با گزارش منابع نشر تایمز اسرائیل هدف این حمله محمد سینوار بود. محمد سینوار برادر یحیی سینوار رهبر پیشین گروه حماس بود که ماه اکتبر سال گذشته در غزه کشته شد. بخش یک روز تاریخ است که مهمترین تحولات تاریخی در روز 19 می را فرا می‌گیرد.
19 می سال 2019 در زندان واقع در شهر وحدت آشوب برخاست که در آن 32 نفر 3 زندانبان و 29 محبوس کشته شدند. مقامات گفتند این آشوب را پسر وجیانی بنام وزیر جنگ داعش گلمراد حلیمов تشکیل کردند، ولی تصدیق درستی این اتهام توسط منبع‌های مستقل امکان ندارد. سازمان‌های حامی حقوق از تاجیکستان تقاضا کردند که برای بهتر کردن شرایط زندانی‌ها و تأمین حقوق آنها اصلاحات برپا کنند. 19 می سال 2013 زید سعیدов بعد بازگشت از سفر اروپا در فرودگاه شهری دوشنبه بازداشت و بعداً به دادگاه کشیده شد. سابق وزیر صنعت تاجیکستان که 1 ماه بعد از اعلان عزمش برای تأسیس حزب سیاسی به نام تاجیکستانی نو بازداشت و با اتهام چون سوء استفاده از مقام بسیارزنی و رشوه‌گیری به 29 سال زندان محکوم شد. اتهام خود را هیچگاه اعتراف نکرده آن را دارای انگیزه‌های سیاسی نامیده است. 19 می سال 1995 نخستین صحبت روبروی پرزیدنت امامعلی رحمان و رهبری نیروهای مخالفین تاجیک سید عبدالله نوری برگزار شد. این ملاقات در شهر کابل در حضور رئیس جمهور افغانستان برهان الدین ربانی و وزیر دفاع افغانستان احمد شاهی مسعود در قصر رئیس جمهوری افغانستان موسوم به گلخانه صورت گرفت. 2 سال بعدش در مسکو این دو رهبر سازشنامه صلح تاجیکان را امضا و به جنگ شهروندی تاجیکستان نقطه گذاشتند. صبح امروز در بانک تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسیه به 126 سوم برابر از 100 دلار آمریکایی باشد تا 1020 سوم ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای 19 می چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، به پایان برنامه نوید بامدادی رسیده. ممنون از همراهیتان تا آخر برنامه. لطفاً نظر و پیشنهادهای خود را به ما نویسید.